آدمایی که وجاهت خاصی دارن خیلی کریمن، بزرگوارن، سعی میکنن توی بیان کلماتشون همیشه بهترین کلمات و زیباترین کلمات رو به کار ببرن. اما وقتی که یه کلمه‌ای رو استفاده میکنن که توی قاموس لغاتشون کمتر استفاده میشه، معلوم میشه که اون شدت و حدتی که در اون کلمه وجود داره خیلی زیاده. خدایی که همش کلام نیکو هست، اگه جایی کسی رو لعنت کنه، یعنی اون کسی که این کار رو انجام میده خیلی از نگاه خدا دوره. توی قرآن جاهایی داریم که خدا لعنت کرده کسی. یکی از جایی که خدا لعنت کرده سوره آل عمران آیه 61 فنجعل لعنت الله علی الكاذبین. خدا لعنت میکنه آدمایی که دروغ میگن. امام کاظم علیه السلام فرمودند که صدق لسان از پاکیزگی عمل. یه شخص اومد پیش رسول مکرم اسلام صلوات الله سلام علیه، گفتش که من خیلی وقت ندارم، یه چیزی به من بگید که برام سودمند باشه. رسول خود نباش کرد، گفت میخوای چی بگم؟ دردت بخوره همه جا. گفت بله، من دنبال همین هست. گفت دروغ نگو، همیشه راست بگو. من دیگه یکم فکر کرد و بهش گفت خیلی خوب باشه. طلا که داشت میلف به خود رسول خدا گفت دروغ نگو، نگفت که مثلا سراغ فلان خانم نرو یا مثلا مشروب نخور، قمار نکن. اون دروغ نگو، باش ما دروغ نگو. بعد شروع کرد به طرف منزل اون خانم حرکت کردن. همینجوری که داشت میرفت نزد با خودش فکر کرد، گفتش که من الان دارم میرم اونجا، اگه یه نفر ازم بپرسه کجا میری یا رفتم اونجا برگشتم، اگه یه نفر بهم گفت کجا بودی، اگه بخوام دروغ بگم که رسول خدا گفته نباید دروغ بگی، بعد راستش رو بگم، و اگه راستش رو بگم از خیر اون کار گذشتی. خود دیگه فکر کردید خب مشروب خوردن، قمار کردن، کارهای خلاف دیگه انجام دادن همینه. یعنی اگر بخواد راستش رو بگه هیچ وقت نباید اون گناه رو انجام بده. روایت توی توحف العقول اومده، امیرالمومنین علی علیه السلام فرمودن که مؤمن خلق نشده برای دروغ گفتن و خیانت کردن. کسی که خیانت میکنه یا دروغ میگه مؤمن نیست. توی روایت دیگه ای داریم از امام صادق علیه السلام فرمودن که علیکم بالصدق فانه مع البر و هما فی الجنه. راستی، درستی، درست گویی همراه با نیکوکاریست، هر دوتاشون در بهشتن. یعنی این دوتا صفت هر که متصف بهش باشه حتما توی بهشت. مقابل اون امام صادق علیه السلام میفرمایند در مقابل جایی دروغ بگی، دروغ همراه با فجوره، همراه با گناهکاریست، همراه با خیانته. همیشه سعی کنیم راست بگیم. ممکنه یه جاهای ظاهر الان به ضررمون باشه، ولی قطعا در آینده راحتتر، زیباتر و با شیرینی بیشتری زندگی خواهیم.